برای هممون این یه چیز واضحیه که کارهای امروز ما روی وضعیت فردای ما اثر میذاره. این در واقع همون بحث علت و معلوله که یکی از اصلی ترین قوانین دنیای ماست. یعنی در مورد هر اتفاقی که توی دنیای ما میفته اول علت میاد بعد معلول. اول من غذا زیاد میخورم بعد چاق میشم. نمیشه اول چاق بشم بعد شروع کنم به زیاد غذا خوردن. اما همونطور که میدونید دنیای کوانتوم به این راحتی ها قابل پیش بینی نیست. اتفاقاتی توش میفته که بعضی وقتا حتی بزرگترین دانشمندا هم جوابی براش ندارن. یه آزمایش عجیبی وجود داره به نام آزمایش انتخاب تأخیردار ویلر که میاد این سوالو بررسی میکنه که آیا عملی که در آینده انجام میشه میتونه برگرده به گذشته و چیزی رو تغییر بده؟ تو این ویدیو از این آزمایش عجیب غریب صحبت میکنم و توضیح میدم که آیا نظام علت و معلولی رو نقض میکنه یا نه. یه بخشایشو من میگم، یه بخشایشو دانیال از کانال علمی دانبافت برامون میگه و موضوع رو بیشتر برامون میشکافه. دانیال تو کانالش ویدیوهای خیلی خوبی درباره فیزیک داره که پیشنهاد میکنم عضو کانالش بشید و از ویدیوهای مفیدش استفاده کنید. لینک کانالش رو زیر همین ویدیو گذاشتم. پس کمربندا رو محکم ببندید که ویدیوی امروز یه کوچولو پیچیده تره. خب همونطور که قبلا گفتم یکی از آزمایش‌های خیلی مهمی که میشه گفت سرمنشأ یه انقلاب بزرگ توی فیزیک بود آزمایش دوشکاف یانگ بود. در مورد این آزمایش و بقیه نکات اصلی کوانتوم هم من هم دانیال تو ویدیوهای قبلیمون کامل توضیح دادیم، اما اینجا هم یه خلاصه ای ازش میگم. این آزمایش به این شکل بود که وقتی که نور از دوتا شکاف عبور میکرد یه طرح تداخلی روی صفحه روبروش ظاهر میشد که باعث میشد اینطور نتیجه گیری کنیم که نور از جنس موجه، چون امواج هستن که میتونن یه همچین طرحی رو به وجود بیارن. اگه نور از جنس ذره بود فقط باید 2 تا خط روی صفحه ظاهر میشد. ولی مشکلی که پیش اومد این بود که وقتی که فوتونای نور رو به صورت تک تک به سمت دو شکاف شلیک کردیم بازم طرح تداخلی ایجاد شد، در صورتی که قاعدتا نباید این اتفاق میافتاد. برای همین گفتیم بیایم بررسی کنیم ببینیم که هر فوتون دقیقاً از کدوم شکاف داره رد میشه. چجوری میشه که فوتونای تکی میتونن طرح تداخلی ایجاد کنن؟ پس یه دونه آشکارساز گذاشتیم بالا سر این شکافا تا ببینیم هر فوتون دقیقاً از کدوم شکاف رد میشه. اما وقتی که این کارو کردیم یهو طرح تداخلی ناپدید شد. به جاش 2 تا خط روی صفحه ظاهر شد. یعنی خاصیت موجی فوتون‌ها از بین رفت، خاصیت ذره‌ای پیدا کردن. این آزمایش باعث شد نتیجه بگیریم که نور هم خاصیت موجی داره هم خاصیت ذره‌ای که بهش میگن دوگانگی موج ذره. یه فوتون میتونه هم رفتار موجی داشته باشه هم رفتار ذره‌ای، اما نمیتونه به طور همزمان هم موج باشه هم ذره. یعنی در واقع اینطور نتیجه گیری کردیم که اون لحظه‌ای که فوتون‌ها شلیک میشن تعیین میشه که خاصیت موجی داشته باشن یا ذره‌ای، که البته الان میدونیم این طرز فکر درست نیست. اولین ایده های چنین آزمایشی از یک فیزیکدان خیلی معروف به اسم جان ویلر توی سال 1978 در میاد. جان ویلر میاد یه سوال خیلی جالب و در مورد آزمایش یانگ بررسی میکنه و میاد یک آزمایش ذهنی طراحی میکنه که ببینه آیا ما میتونیم یه کلکی با آزمایش یانگ بزنیم تا یه کاری بکنیم که سیستممون آیندهش روی گذشتهش تاثیر بذاره. حالا چه کلکی میزنه؟ بریم ببینیم. کل ایده ویلر اینه که ماها بیایم بعد از این که فوتون ما یا الکترون ما تصمیمش رو گرفته که از کدوم یکی از شکاف‌ها رد بشه در آزمایش یانگ، در بالایی رد بشه، از پایینی رد بشه یا از هر دو به صورت موجی همزمان رد بشه، بعد از این بیایم مشاهده و یا اندازه‌گیریش بکنیم و ببینیم که آیا مشاهده و اندازه‌گیری ما، تصمیمی که ما در آینده میگیریم، در روی تصمیم این که خودش قبلا گرفته تأثیر میذاره یا نه. چطور میاد این کارو میکنه؟ میاد میگه ما فرض کنید یک ستاپ از آزمایشگاهی شبیه به این داریم، یه دونه لیزر دارید که فوتون‌ها رو دونه دونه پرت میکنه، فوتون‌ها میتونن از شکاف بالایی، پایینی و یا هر دو رد بشن. بعد از اون یک عدسی دارید که این فوتون‌ها رو به هم دیگه نزدیک میکنه و فوتون‌ها میرسن به یکی از این آشکارسازهای 1 و یا 2. اگر آشکارساز 1 روشن بشه، شما وقتی یک فوتون شلیک کردید اون موقع میفهمید که فوتونتون از سوراخ پایینی رد شده و رسیده به اینجا. اگر 2 روشن بشه میفهمید که از بالا اومده و از پایین رد شده. خب خیلی ساده و منطقی. ولی اگر شما بیاید اینجا یک صفحه‌ای بذارید، یه صفحه آشکار کننده بذارید که اصلا نذاره
فوتون برسه به این دوتا، اون موقع اینجا شما یه دونه الگوی تداخل دارید و نمیتونید بفهمید که از کدوم یکی از این دوتا سوراخ فوتونتون رد شده و رفتار موجی رو میبینید. پس اگر این صفحه باشه رفتار موجی، اگر این صفحه نباشه رفتار ذره‌ای رو میبینید. حالا ویلر میاد چیکار میکنه؟ میگه که این فاصله فرض کنید خیلی زیاده و من میام اول صفحه رو میذارم، فوتون‌ها رو شلیک میکنم، صبر میکنم که فوتون انتخابش رو بکنه اینجا رد بشه و اصولا چون این صفحه موقع پرتاب بوده این فوتون باید از دوتاشون رد بشه و رفتار موجی از خودش نشون بده. ولی وقتی که فوتون انتخابش رو کرد و تصمیمش رو گرفت، من میام این صفحه رو بر میدارم، اون موقع فوتون باید به یکی از این دوتا برسه و اون موقع رفتار ذره‌ای از خودش نشون میده. پس یک تضادی ایجاد میشه. کاری که من انجام دادم باید تصمیمی که فوتون در گذشته گرفته که چیکار بکنه با این دو تا سوراخ‌ها به صورت ماده باشون برخورد بکنه یا ذره رو تحت تاثیر قرار میده. میتونید این کارو برعکس هم بکنید. اول صفحه وجود نداشته باشه، بعد از اینکه فوتون دو تا سوراخ رد شد صفحه رو اضافه بکنید. در هر صورت داستان اینجوریه که تصمیم شما در اضافه کردن و یا برداشتن صفحه میاد یه جورایی تأثیر میذاره روی تصمیمی که فوتون قبلا خودش گرفته که چطور باید با این سوراخ‌ها رفتار بکنه. همین ایده یک نسخه نجومی تر و یک کمی پیچیده تر هم داره. در این نسخه پیچیده تر ویلر میاد تصور میکنه که یه دونه کوازار وجود داره که فاصله خیلی زیادی تا زمین داره. این فاصله مثلا چند میلیارد سال نوریه. و کوازار چیه؟ کوازار یه شبه ستاره در حقیقت هسته پرنور کهکشانه. پس اینو میتونیم به شکل منبع نور فرض کنید. طبیعتا نمیتونستم یک کوازار بکشم، برام یه دایره کشیدم براتون. و فرض میکنیم که بین این کوازار و بین زمین یه دونه کهکشان وجود داره و طبیعتا این کهکشان جرم خیلی زیادی داره. یه پدیده‌ای وجود داره به اسم لنز گرانشی که نورهایی که از این ساطع میشن در دور این گرانش، در دور این کهکشان به خاطر گرانش خم میشن و نورها به زمین در حقیقت اینجوری میرسن. حالا برای ماهایی که این نورا به همون رسیدن روی زمین دو تا حالت وجود داره. ماها یا میتونیم بیایم این نورایی که از کوازار رسیدن رو در دو تا نقطه مختلف زمین بررسی کنیم، مثلا در این ور و در این طرف با دو تا تلسکوپ متفاوت و در حقیقت دو تا تصویر متفاوت داریم از کوازار میگیریم. یکی که از پایین اومده در یک نقطه زمین میگیریم، یکی که از بالا اومده در یک نقطه دیگه زمین میگیریم. و این در حقیقت یعنی نور یا از بالایی رد شده یا از پایینی رد شده. پس یعنی نوری که از اینجا وارد شده به ما، فوتون هایی که به ما رسیدن رفتار ذره‌ای نشون دادن. یا ماها میتونیم بریم این تصویر این دوتا فوتون رو در نقطه‌ای که این دوتا فوتون به هم میرسن و تداخل دارن با هم دیگه آشکار کنیم با یه دونه تلسکوپ. اون موقع در حقیقت نوری که ما گرفتیم از ترکیب این دوتاست و رفتار موجی از خودش نشون داده به خاطر اینکه ما مسیر حرکت رو نمیدونیم. پس این اتفاق که این تصمیم که ماها بیایم بریم دو تا تلسکوپ بذاریم در دو تا جای متفاوت و دو تا تصویر متفاوت بگیریم، یا اینکه بیایم تلسکوپ رو بذاریم در یک جا و یه دونه تصویر بگیریم از این داستان، میاد کل قضیه رو عوض میکنه و یه تأثیری انگار میذاره روی تصمیمی که فوتون چند هزار سال قبل یا چند میلیارد سال قبل گرفته. پس تصمیم ما الان میاد یه تأثیری میذاره روی چند میلیارد سال قبل. اما حالا این دوتا آزمایش ذهنی آیا واقعا به این معنی که آینده روی گذشته تأثیر میذاره؟ خیلی نه. در مورد اینا همچنان شک و شبهه هایی وجود داره و نمیشه در مورد این ایده ها حرف قطعی زد. ولی یه جورایی تفسیری که برای اینا وجود داره اینه که شما وقتی که دارید از فوتونتون و یا الکترونتون یا هر سیستم کوانتومی صحبت میکنید، در حقیقت اینا همشون با یک چیزی توصیف میشن به اسم تابع موج. تابع موج در حقیقت یک ابر احتمالیه که توصیف میکنه ذره شما، سیستم شما میتونه در چه حالتهای مختلفی باشه و چه رفتارهای مختلفی رو هر کدوم رو با چه احتمالی نشون بده. و این معادله ریاضی، این تابع موج میاد تقریبا همه چی رو در مورد سیستم شما میگه. ولی وقتی شما میایین پدیده اندازه‌گیری، پدیده مشاهده رو روی این تابع انجام میدید، تابع فرو میریزه و تبدیل میشه به یکی از حالتاش و شما میایم با تابع جورایی ارتباط برقرار میکنید و اونو تغییرش میدید و مجبورش میکنید که تبدیل بشه به یک حالت از بین تمامی حالتهای ممکنش. در این حالت و در آزمایش دوشکاف هم در توتاشون هم یه چنین اتفاقی میفته و در حقیقت دیدن ما که یک تغییری ایجاد میکنه و این خیلی ربطی به گذشته و آینده و اینجور بحثای قضیه نداره، ولی همچنان شک و شبهه‌های باقیه. ولی
آیا ما کارمون تموم شده با آینده و گذشته؟ نه. یه آزمایش خیلی باحالی هست که یه جورایی اثبات میکنه که آینده روی گذشته تاثیر میذاره. بریم سراغ اون. سال 1999 یه گروه دیگه ای از دانشمندا یه آزمایش جدید طراحی کردن به نام پاک کننده کوانتومی انتخاب تأخیردار. این آزمایش هم در واقع برای بررسی این ایده طراحی شد که آیا آینده میتونه روی گذشته تاثیر بذاره یا نه. تو این آزمایش از فوتون‌های درهم تنیده استفاده میشه. ساختارش خیلی پیچیده است، اما یه حالت ساده شده هم ازش وجود داره که اینجا من اونو توضیح میدم. در مورد درهم تنیدگی یا اینتنگلمنت دانیال یه ویدیوی خوب داره که لینکش این بالاست، اما اینجا هم یه خلاصه کوتاه ازش میگم. دو تا ذره کوانتومی میتونن در هم تنیده بشن، یعنی یه جور اتصال نامرئی بینشون به وجود میاد که باعث میشه وقتی که یکیشون رو تغییر میدیم اون یکی هم بلافاصله تغییر کنه. هیچ اهمیتی هم نداره که چقدر از همدیگه فاصله داشته باشن. این یکی از ویژگی‌های خیلی عجیبه که ذرات کوانتومی دارن. مثلا دو تا فوتون رو در نظر بگیرید. همونطور که قبلا گفتم هر فوتون تا وقتی که مشاهده یا اندازه‌گیری نشه به صورت تابعی از احتمالاته. اگه دو تا فوتون در هم تنیده داشته باشیم، وقتی که یکیشون رو مشاهده یا اندازه‌گیری کنیم و باعث بشیم که تابع موجش فرو بریزه، برای اون یکی هم بلافاصله همین اتفاق میفته، بدون اینکه اصلا ما حتی نزدیکش بشیم یا مشاهدهش کنیم. حالا بریم سراغ این آزمایش جالب. آزمایش دو شکاف رو در نظر بگیرید. حالا فرض کنید جلوی اون دو تا شکاف یک کریستال باریوم بورات قرار بدیم. این کار باعث میشه که هر فوتونی که وارد این کریستال میشه دو تا فوتون ازش خارج بشه، با این ویژگی که این دو تا فوتون در هم تنیده شدن. پس فوتونی که از شکاف بالایی رد میشه به صورت دو تا فوتون در هم تنیده از کریستال بیرون میاد. فوتونی که از شکاف پایینی خارج میشه هم همینطور. حالا این دوتا فوتونی که یکیشون از شکاف بالایی اومده یکیشون از شکاف پایینی، جلوشون یه عدستی قرار میدیم تا به سمت همدیگه منحرف بشن. محل تلاقی این دوتا یه آشکارساز قرار میدیم به نام آشکارساز 1. این آشکارساز همیشه ترکیب این دوتا فوتون رو دریافت میکنه، پس هیچ شناختی نداره که هر فوتونی که دریافت میکنه از کدوم شکاف اومده. برای همین به این عدسی که اینجا قرار دادیم پاک کننده کوانتومی گفته میشه، چون در واقع داره اطلاعات مربوط به مسیر حرکت فوتونا رو از بین میبره. حالا میریم سراغ اون دوتا فوتون دیگه که جفتای در هم تنیده دوتا فوتون قبلی هن. برای همین هر اندازه‌گیری که روی یکی از اینا انجام میدیم بلافاصله روی اون یکی هم اتفاق میفته. جلوی هر کدوم از این دوتا پرتو یه شکافنده قرار میدیم. ساختار این شکافنده طوریه که پرتویی که بهش تابیده میشه به احتمال 50% ازش عبور میکنه، به احتمال 50% هم بازتاب میشه. تقریبا مثل اینه که یه آینه داشته باشیم که اون جیوه اندود پشتش خیلی نازک باشه، برای همین نوری که بهش میتابونیم نصفش از آینه رد میشه، نصفش رو آینه بازتاب میکنه. این شکافنده ها رو طوری قرار میدیم که اون پرتوهایی که بازتاب میشن توی یه نقطه به هم برسن. تو همین نقطه یه آشکارساز دیگه اضافه میکنیم به نام آشکارساز 4. این آشکارساز هم مثل آشکارساز 1، یعنی اون فوتونی که بهش میرسه رو نمیتونه تشخیص بده که از کدوم شکاف اومده. یعنی اینجا هم ترکیب دو تا پرتو به عنوان پاک کننده کوانتومی عمل میکنه، اطلاعات مربوط به مسیر حرکت فوتونا رو پاک میکنه. اما پرتویی که از شکاف بالایی میاد و از شکافنده‌ای که جلوش هم هست رد میشه وارد آشکارساز 2 میشه. این آشکارساز فرقش با دوتای قبلی اینه که هر فوتونی که بهش وارد میشه رو دقیقاً میتونه تشخیص بده که از کدوم شکاف اومده، چون سر راهش از پاک کننده استفاده نشده. هر فوتونی که بهش وارد میشه دقیقاً میفهمه که این فوتون از شکاف بالایی اومده. از اون طرف هم پرتویی که از شکاف پایینی میاد و از شکافنده جلوش رد میشه وارد آشکارساز 3 میشه که اینم باز هر فوتونی که واردش میشه دقیقاً میتونه تشخیص بده که از شکاف پایینی اومده. زمانی که یه همچین سیستمی رو پیاده میکنیم اتفاقات عجیبی میفته. وقتی که یه فوتون وارد آشکارساز 2 میشه تشخیص میده که این ذره است نه موج، چون دقیقاً میدونه که از شکاف بالایی اومده. از طرفی جفت در هم تنیده این فوتون هم وارد آشکارساز 1 میشه، چون جفت در هم تنیدهش توی آشکارساز 2 به عنوان ذره تشخیص داده شده.
اینم بلافاصله به عنوان ذره تشخیص داده میشه. این از خواص در هم تنیدگی دیگه. پس توی هر دو آشکارساز 1 و 2 طرح دو خطی تشکیل میشه که مربوط به ذرات هست. دقیقاً همین اتفاق برای آشکارساز 3 هم میفته. یعنی آشکارسازهای 3 و 1 هر دوشون طرح دو خطی نشون میدن. اما در مورد آشکارساز 4 قضیه فرق میکنه. وقتی که یه فوتون وارد آشکارساز 4 میشه، داخلش طرح تداخلی به وجود میاد، نه طرح خطی. دلیلش اینه که همونطور که گفتم پرتوهایی که واردش میشن با هم ترکیب میشن و دیگه مشخص نیست که اون فوتون از کدوم شکاف اومده. برای همین به صورت موج در نظر گرفته میشه، نه ذره. در نتیجه جفت در هم تنیده این فوتون هم که وارد آشکارساز 1 شده به عنوان موج تشخیص داده میشه. پس توی هر دو آشکارساز 1 و 4 طرح تداخلی تشکیل میشه. خب تا الان که خیلی چیز غیر قابل فهمی ندیدیم. یکم پیچیده هست ولی با یه مقدار تلاش میشه متوجه شد چه اتفاقی داره میفته. در واقع هر وقت که آشکارساز بتونه تشخیص بده که یه فوتون از کدوم شکاف اومده، اون فوتون رو به عنوان ذره تشخیص میده. اما برعکس هر بار که نتونه این کار رو انجام بده، اون فوتون رو به عنوان موج تشخیص میده. اما مسئله اصلی یه چیز دیگه است. اگه دقت کنید میبینید که مسیرایی که به آشکارساز 1 میرن از اون مسیرایی که به آشکارسازهای 2، 3 و 4 میرن کوتاه‌ترن. پس از بین اون دوتا فوتونی که از کریستال خارج میشن و در هم تنیده هم هستن، اونی که وارد آشکارساز 1 میشه زودتر میرسه از اون یکی. یعنی همیشه یه فوتون قبل از اینکه توی آشکارسازهای 2 یا 3 یا 4 تشخیص داده بشه، توی آشکارساز 1 تشخیص داده میشه. مثلا وقتی که یه طرح تداخلی توی آشکارساز 4 تشکیل میشه، قبلش همون طرح تداخلی توی آشکارساز 1 تشکیل شده. چون گفتم که مسیرش کوتاه‌تره. اما آشکارساز 1 چطور فهمیده که باید طرح تداخلی تشکیل بده؟ اونم وقتی که هنوز جفت در هم تنیدش به آشکارساز 4 نرسیده و اطلاعات مسیرش پاک نشده. یا در مورد آشکارسازهای 2 و 3 چطوری آشکارساز 1 میفهمه که باید طرح خطی تشکیل بده؟ اونم وقتی که هنوز اون جفت در هم تنیده به این آشکارسازهای 2 و 3 نرسیده و به عنوان ذره در نظر گرفته نشده. خب الان یه اتفاق خیلی عجیب افتاده. آشکارساز شماره 1 یه جورایی متوجه میشه که قراره در آینده چه اتفاقی توی آشکارساز 2، 3 و یا 4 بیفته و در حقیقت نتیجه آشکارساز 2، 3 و 4 که در یک زمان آینده اتفاق میافتن روی آشکارساز شماره 1 در زمان قبلتری اتفاق افتاده تاثیر میذاره و در حقیقت آینده یک سیستمی روی گذشته همون سیستم تاثیر گذاشته و این یه جورایی در تضاد با کل مفهوم علیته. حالا اصلا چرا این اتفاق میفته؟ آیا برای این توضیح درست و درمونی داریم؟ شاید ناامید کننده باشه ولی واقعا هنوز نمیدونیم. یعنی هنوز فیزیکدان‌ها هیچ نظر دقیقی برای این اتفاق ندارن. ولی این یادتون باشه که این یک آزمایشه که بارها و بارها تکرار شده و ماها میدونیم که این آزمایش درسته و این اتفاق میفته و حقیقت قضیه اینه. فقط نمیدونیم که چطور این قضیه رو باید تفسیر کنیم. تفسیرهای متفاوتی برای این قضیه وجود داره. اولا این اتفاق در مقیاس‌های کوانتومی میفته و ما هنوز اثباتی برای این قضیه در مقیاس‌های بزرگتر پیدا نکردیم. ممکنه که درک زمان و فضا و همه بحث‌ها در مقیاس‌های کوانتومی متفاوت‌تر از زندگی روزمره ما باشه و زمان رفتار متفاوت بکنه در این مقیاس و یا از یه طرف دیگه ما در این آزمایش داریم از ذرات در هم تنیده استفاده می‌کنیم و ممکنه در این حالت خاص هم زمان یک تفسیر دیگه‌ای داشته باشه. پس حالت اول اینه که زمان در جهان کوانتومی با جهان ما متفاوته. حالت دوم که شاید کمی ترسناک باشه اینه که شاید این قضیه قابل تعمیم باشه به کل زندگی ما در تمامی ابعاد و اون موقع یه جورایی به این معنیه که خب سرنوشت وجود داره و همه چی از پیش تعیین شده است، ولی این خیلی یحتمل به نظر نمیاد. از یک طرف دیگه یک سری چیز دیگه هم که یک کمی قاطی به تئوریای توطئه میشه و شاید خیلی مربوط به این قضیه نباشه ولی یکی از حرفایی که در مورد این قضیه میزنن اینه که شاید این داستان بر بگرده به این قضیه که جهان ما شبیه سازی شده است و این در حقیقت این ارتباط آینده به گذشته فقط یک ارور و یک خطایی در سیستم جهان شبیه سازی شده ما.
این آزمایش هم بارهای مختلف در جاهای مختلف انجام شده و همیشه یک نتیجه رو گرفتن. مثلا سال 2015 توی دانشگاه پادوای ایتالیا این کارو کردن و پرتوها رو با لیزر فرستادن به طرف ماهواره. توی سال 2017 دانشگاه ملی استرالیا این کارو کرده و از یه طرف دیگه چین و فرانسه نتایج خیلی مشابهی به همین قضیه گرفتن. این بحث انتخاب تأخیردار واقعا یکی از عجایب دنیای کوانتومه. برخلاف نظریه ها و فرضیه های عجیب غریب زیادی که در مورد چیزهای مختلف هست، بارها امتحان خودش رو پس داده و تایید شده. حتی بعضی از دانشمندان معتقدن که این آزمایش ممکنه بتونه در آینده شکاف بین دو تا از اصلی ترین نظریه‌های فیزیک جدید یعنی کوانتوم و نسبیت رو پر کنه. با همین ایده که اتفاقی که در آینده میفته میتونه روی گذشته تأثیر بذاره. ویلر خودش جمله جالبی داره که میگه ما روی جزیره‌ای زندگی میکنیم که توسط دریایی از نادانی احاطه شده. هرچقدر که جزیره دانش ما رشد میکنه به همون نسبت هم سواحل نادانی ما بیشتر میشه. اگه از این ویدیو راضی بودی لطفاً لایک فراموش نشه. در آخرم یادت باشه که مثل همیشه بدون هیچ ترسی سوال بپرس.